سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب تو مرکز شهر تهرانیم. اینجا خیابون انقلاب. ما میخوایم تو این ویدیو از اینجا که نزدیک به چهارراه ولیعصر و پارک دانشجوه تا نزدیکی‌های میدون انقلاب بریم و حال و هوای این شب‌های سرد زمستونی تهران رو ببینیم. امشب دوشنبه دوم ژانویه و ساعت هم حدود 7 غروبه. هوا هم الان توی تهران حدودای 6 درجه سانتیگراده. خیابون انقلاب یکی از خیابون‌های مهم و اصلی تهرانه. یکی از دلایل مهم بودن این خیابون هم وجود کتاب فروشی‌های زیادیه، مثل این فروشگاه که دارید می‌بینید که حالا جلوتر بریم فروشگاه‌های بیشتری رو بهتون نشون میدم. اینجا یه شیرینی فروشی معروف و قدیمی تهرانه، بهش میگن شیرینی فرانسه. تو سال 1344 یعنی حدود 57 سال پیش تأسیس شده. میدونم که خیلی از تهرانی‌ها اینجا رو میشناسن و خاطره دارن. بریم با هم دیگه داخلش رو ببینیم.
راجع به قیمت خونه آپارتمان بگم که میدونم این بخش خیلی طرفدار داره. اینجا بیشتر یه منطقه تجاری تا مسکونی، یعنی روزها خیلی شلوغه و شبها دیگه از ساعت 7-8 شب به بعد دیگه یهو خیلی خلوت میشه. من قیمت‌ها رو که نگاه می‌کردم، قیمت هر متر آپارتمان اینجا حدود متری 35 میلیون تومان تا 50 میلیون تومان بود که برای دونستن مخاطبای خارجیمون میشه حدود $870 تا $1250. قیمت مغازه‌ها اینجا خب خیلی بالاه، تقریبا میتونم بگم بالای متری 200 میلیون تومنه، یعنی میشه تقریبا بالای متری $5000 که قیمت مغازه بستگی به موقعیت مکانی و حالا امکانات دیگه داره. برای اجاره یه آپارتمان 90 متری هم که نوساز بود قیمتی گذاشته بودن 800 میلیون تومان سالانه بود که میشه حدود $20000 سالانه. اینم بگم که هتل‌های زیادی هم نزدیک به این منطقه است، مثل هتل آساره، هتل پاسارگاد، البرز، پارادایس، حجاب که بیشترشون 2 تا 4 ستارن. البته یه هتل 5 ستاره هستش، هتل بین‌المللی اسپیناس که ما قبلا یه ویدئویی رو از این هتل یه شب اقامت داشتیم و توی کانال گذاشتیم که تا حدودی نزدیک به این منطقه است که اگه اون ویدیو رو ندیدید من لینکش رو تو قسمت دیسکریپشن میذارم که اگه دوست داشتین ببینید. غیر از کتاب فروشی تو این خیابون میتونید وسایل مربوط به طراحی و کارهای مهندسی هم پیدا کنید. خیلی از دوستان درخواست کرده بودن که از فروشگاه ها هم وقتی تو خیابون راه میریم بیشتر بگیریم. ما هم سعی میکنیم که تو این ویدیو بیشتر از فروشگاه براتون بذاریم. برای اومدن به این خیابون و کلا این منطقه کار خیلی راحتی دارید. میتونید از ایستگاه‌های مترو تئاتر شهر یا ایستگاه مترو میدون انقلاب که نزدیک به اینجاست استفاده کنید و اینکه اتوبوس‌های زیادی و تاکسی‌های زیادی هم به این منطقه میان که کلا از هر جای تهران باشین به راحتی میتونید به این قسمت و میدون انقلاب برسید.
ما الان دقیقاً روبروی دانشگاه تهرانیم، همون دانشگاهی که روبرو معلومه که حالا امیدوارم مشخص باشه تو تاریکی. یکی از چیزهایی که به نظرم همیشه بیاین انقلاب پیدا میکنید همین تابلوهای کوچیکه که عکس شخصیت‌های معروف ایرانی و جهانی و عکس‌های هنرمندان و سیاستمداران و دانشمندانه که اگه علاقه دارید به این جور چیزها حتما بیاین انقلاب پیدا میکنید. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. واقعا کامنتاتون خیلی به ما انگیزه میده و باعث میشه که ما سعی کنیم که محتوامون رو بهتر و بیشتر کنیم. مثل همیشه براتون آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.